من امروز به زیارت حضرت پردین دیر کردم، هرچند حرکت کردم لیکن 5 دقیقه دیر کردم. زیارت من قبول می شود یا نه؟ با احترام یک مخلصی گناهگار شما همین جمعه جواب بدید. برادر عزیز و گرامی، شیخ محمد صالح پردین، اون کسا چند روز شما میدانید که در تاجیکستان ما و شما به دعوت مخصوص رهبر دولت در همین جشن حضرت امام ابو حنیفه اشتراک کردند، همراه دیگر بزرگهایی که در این کشور ما و شما قدم زدند. در همین کشورهای ما و شما قدم زدن، چند روز مردم از ایشان استفاده بردند و الحمدلله که امروز هم راستی بار مصلحت های ما در نماز جمعه اشتراکی ایشان بود. ما مصلحت های داشتیم در دوشنبه چند بار با مصلحت ما هم همین بود، ولی پروازشون فردا بود و امروز ماندن. بعدا شب در کلاب ما و شما مهمان شدن و سحر ساعتهای قریب 9 بود که وارد مسجد شدن. با بسیاری از برادرایی که اینجا حضور دارند یک صحبت 15-20 دقیقه داشتن و در حق همه ما و شما باز دعای خیر کردن، به خاطر که ساعت 2 پرواز شام بود. دیگر باز در بین چند زیارت های دیگر داشتند و همین خاطر این برادرم که سوال کردن، هر کسی که به زیارت شیخ محمد صالح پردین هم آمده باشد ولی محبت ایشان در دلش باشد، خدا برای پاداش میدهد. برادر عزیز و گرامی، اگر چند نه آمده باشه، اگر چند در کجای نباشی، محبت عالین در وجود تو باشد، در دل تو باشد، خداوند برای تو ثواب همون زیارت نصیب می‌کند، همچنان است که تو زیارت کردی. حتی پیامبرمون میگوید هر کسی که با عالم سلام میکند همچنان است که به من سلام کرده است. هر کسی که با عالم می نشیند معنای او را دارد که با من هم نشین شده است. به این خاطر حتی همون همنشینی و سلام شما و حتی یاد خیر شما و حتی محبتی که در قلب شما نسبت اهل عالم ها دارین، به خاطر چی شما عالم ها را دوست می‌دارید؟ به خاطر که اونها وارثای پیامبرند. پیامبرمون گفتند این العلماء ورثة الانبیاء، عالم ها میراث برنده پیامبرها. از پیامبرها درهم و دینار میراث نمان مگر علم میراث ما که عالم ها گرفتند. به این خاطر اینا میراث برنده پیامبرها. همین خاطر بود که پیامبرمان گفتند هر کسی که عالم را زیارت میکند همچنان است که پیامبر را زیارت کرده است. به این خاطر شما محبتی در قلبتان نسبت اهل علم داشته باشین. خوش به حالتان که منتظر بودین، خوش به حالتان که بعضی ها حاضر از راه های دور حتی به خاطر محمد صالح پردین آمدند. انشاءالله پروردگار اگر در یک قدم تو ثواب جمعه دهد، در قدم دیگر ثواب زیارت اهل عالم میدهد. برای شما انشاءالله هر قدم شما مبارک است، هر قدم شما در پیشگاه پروردگار ثواب دارد. شما هیچ وقت
نادیده ما گناهکار شدیم یا از پیش ما گذشت و ما بنده بدبخت و بی سعادت بودیم که ویا ندیدیم، همچنان تصور نکنیم. ویا گذشتش با همیشه خودش برکت است. ویا نگاهش خودش الکه برکت برادر است. برای من هیچ باکی ندارد برادر عزیز. من در یک روایت حدیثی خوانده بودم، فکر میکنم سندش اصل ندارد، زیرا در موضوعات علی قاری آمده است که حتی طالب علم اگر به پیش محله گذر میکند، اگر در همون محله قبرستان باشد، خداوند به خاطر این طالب علم 40 روزه عذاب اهل قبرستان اون محله را میبردارد. برای من البته حدیث های صحیح میگوید که وقتی عالم یا طالب علم در راه قدم میزند، فرشته ها پرهایی که فرشته ها دارند، قنات هایی که فرشته ها دارند در زمین همزد پهن میکند، عالم و طالب علم بالای او قدم میزند. چگونه ای که وقتی که یکی از برادرای ما و شما خانه یکی از ما و شما میآید، ما هیجان داریم، خرسند میشیم و قالین خوب در پیشوازش میپرتاییم که به بالای همین قدم زند. خداوند فرشته ها را امر میکند که قنات های خدا گذاریم تا طالب علم ها و عالم ها در بالای قنات های شما قدم زنند. البته این درجاتی هست، والذین اوتوا العلم درجات. خدا میگه ما عالم ها را درجه دادیم. خدا میگه ما اینها را خاصه آبروی دادیم، قدر دادیم، منزلت دادیم، ولی برای کسانی که از عالم ها دیده به علم جاهلند، شما را گفتیم که حرمت ایشان را به جا بیارید، شما قدردانی ایشان کنید. و این خاطر چی شیخ پردیل چی دیگر برادرایی که مولوی ها و بزرگایی که به این شهر به این کشور ما آمدند، همشان خوش آمدند و خدای مهربان از قدوم ایشان در این کشور ما برکات و امنیت و یکدیگر فهمی و مهر و محبت بین اهل عالم ها خداوند نصیب و روزی بگرداند.